چرا قری فصیح‌الدین از سوی آمریکا حمایت مالی میشد؟ این تاجیک طالب شده چی وظیفه برای سرکوبی تاجیکان دارد؟ کرزی و غنی با هدایت آمریکا چرا شمال افغانستان را لانه تروریستان کردن میخواستند؟ قری فصیح‌الدین حالا سردار ستاد کل وزارت دفاع طالبان در گذشته با رئیست امنیت ملی افغانستان همکاری میکرد و از سوی آمریکایی‌ها حمایت مالی و تسلیحاتی میشد. آن زمان او والی نامنهاد و فرمانده عمومی طالبان در بدخشان بود. یک کارمند بلندپایه سابق رئیست امنیت ملی افغانستان به سنگر گفت قری فصیح‌الدین بخشی از برنامه بزرگ آمریکا برای طالبان سازی شمالی افغانستان بود که طریق کارمندان رئیست 024 امنیت ملی اکمال میشد. تمامی ضروریات او از قبیل سلاح و پول را آمریکایی‌ها برایش فراهم می‌کردند و با تجارت لاجوردی که وی سر و کار داشت غرض نمی‌گرفتند. بارها هم تلاش نیروهای اردوی ملی افغانستان به خاطر نابودی قری فصیح‌الدین از سوی آمریکایی‌ها مهار میشد. در عکس حال او بارها به دام افتاده بود، گفت منبع. این منبع دوم سنگر است که شهادت از روابط قری فصیح‌الدین با حکومت‌های پیشین و آمریکایی‌ها می‌کند. قبلا یک کارمند بخش سرحدی و اقوام و قبایلی رئیست 024 امنیت ملی افغانستان اطلاع داده بود که در زمان رئیست نجیب الله احمدزی یک فردی از اروپا آمده یک مأمور بدخشی اسمش محفوظ توانسته بود برادر زن قری فصیح‌الدین را پیدا و از آن طریق با فصیح‌الدین ارتباط برقرار کند. در آن زمان فصیح‌الدین والی طالبان در بدخشان تعیین شده بود. ریاست 024 اسناد زیادی دارد که قری فصیح‌الدین برای ریاست امنیت ملی کار میکرد و صدها هزار دلار از طریق این اداره از آمریکایی‌ها برایش ارسال میشد. وقتی ISI سازمان استخباراتی پاکستان از ماجرا باخبر شد، از ولایت برکنارش کرده و مدتی را در کویت تحت نظارت طالبان قرار داده بودند. آمده بود در خبر. اما فصیح‌الدین به زودی به بدخشان برگشت و به جنگ علیه حکومت افغانستان ادامه داد. تابستان سال گذشته وی به قطر سفر کرد و از سوی راهبران دفتر سیاسی طالبان در دوحه فرمانده منطقه شمال و شرق ولایت‌های بدخشان، تخار، کندوز، بغلان و پنجشیر تعیین شد که بنا به ادعای همصحبت سنگر در توافق با آمریکایی‌ها صورت گرفته است. وی افزود طرح آمریکایی وزیرستان دوم به منظور تبدیل دادن شمال افغانستان به پناهگاه‌های امنی سازمان‌های تروریستی آسیای مرکزی، روسیه و چین همان روی دست است. یگانه مانع این طرح تاجیکان و مقاومتگران تاجیکند. وظیفه فصیح‌الدین سرکوبی آنهاست. جنگ اندراب و پنجشیر را او کرد و حالا هم می‌کند. لوی دیر استیز یا سردار ستاد کل ارتش هم که تعیین شد همین است مأموریتش: سرکوبی تاجیکان و فراهم ساختن شرایط برای رشد سازمان‌های تروریستی، آنچه طالبان و آمریکا می‌خواهند. وی گزینه خوب برای آنهاست چون خودش تاجیک است، اما طالب، گفت منبع. در پیوند به موج اعتراض مردمی در پنجشیر، قری فصیح‌الدین سردار ستاد کل طالبان به مردم هشدار داده بود که از آشوب، شورش و سیاسی ساختن موضوع دست بردارند. در عکس حال توسط نیروهای امنیتی سرکوب خواهند شد. اعتراضهای پنجشیر 25 دکبر در پی کشته شدن یک ساکن محلی به دست نیروهای طالبان اتفاق افتاده بودند که 3 روز ادامه داشتند. پیش از این منابع سنگر در رئیست امنیتی طالبان گفته بودند که مختوم علیم فرمانده ارشدی طالبان ازبک در ولایت فاریاب به دلیل همکاری با حکومت‌های قبلی و ایالات متحده بازداشت شده است. اگر چنین پیوندهای قری فصیح‌الدین ثابت شود، یک ادعا مشخص خواهد شد: حکومت‌های کرزی و غنی و همچنین خود آمریکایی‌ها پشت پروژه طالبان سازی در شمال افغانستان بودند.